لگو قبلی من بود، یه دونه ولوو دامتراکه که ساختش 7 روز طول کشید و اما این لوگو جدید منه که اینم 14 تومن پولش بود و یه مرسدس بنزه. چالش هم اینه که کمتر از 7 روز میتونم اینو سرهم کنم یا نه. پس لایکش کنید، بریم آنباکسش کنیم. اینم از لگو ما. داخلش یه دونه جعبه است. و یه عالمه قطعات. برای خریدن این لگو کافی تو اینترنت سرچ کنید لگوی تکنیکال به اینا میگن. یه عالمه سایت و پیج هست که میتونید ازشون بخرید. یاره چرخا. این داخل اینجا چیه؟ تقریبا همسایز دفترچه ولوو، یه ذره کوچولوتر، ولی باورم نمیشه که یه همچین دفترچه یا حالا دوباره باید انجام بدیم. اولین مرحله قطعا کتابچه است. یه عالمه برچسب داره که اینا رو باید حالا هر کدومش عدد داره به موقعش بچسبونیم. اینم از دفترچه. کاری که الان باید انجام بدیم، بسته‌ای که شماره 1 داخلشون خورده رو باید باز کنیم. و این بسته‌های ریزو میریزم داخل کاسه. وجود داشتن این قطعه داخل پک یعنی که ما تعویض دنده داریم، این شیفترشه. توی اون لوگو چیزا هم بود، لودره. خیلی ذوق دارم. البته دهنم سرویس قطعا. شماره 1 تموم شد و همه این قطعاتی که باید من سرهمش کنم. صفحه اول دفترچه دقیقاً مراحل گفته که هر پارت چه اتفاقایی میفته. الان ما پارت 1 یعنی باید شاسی رو درست کنیم. رسیدیم به قوای محرکه. چقدر شبیه لگوه خودش. نگاه کن. دو تا موتور دیگه هم داریم که تقریبا توی اون لودر هم همین بود. خب حالا این دوتا میخوره اینجا، اینم از موتور دوم. 4 تا از این مشکی ها میخوایم. 4 تا دیگه. صفحه بعد رسیدیم به دیفرانسیل مجموعه. دیگه نمیدونم این دیفرانسیل جلوی یا عقبه. یه دونه میخوره، اینا هوزینگن، میخوره اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه هم این طرف. خب این اوکی شد. اینم از این ورش، مجموعه هرزگردمون اوکی شد. این میاد روی اینجا، اینا میخوره روش. حالا این مجموعی که ساختیم میخوره روی این. دقیقاً از مرکز موتور داریم شروع میکنیم. حالا این میخوره اینجا، اون یکم رو بروش. این ضربه میخورن اینجا که دقیقاً میره داخل موتور و این چرخنده میاد روش، اون یکم میاد روش و الان موتور رو دارم میچرخن. حالا این مجموعی که ساختیم میخوره روی موتورمون، همزمان چند تا جاش گیر میشه. فعلا به اینجا رسید. روی اینجا این قطعه میخوره، اینم میخوره روش. اوکی شد. قسمت معروف شیفتر تعویض دنده. این شفت از توی اینجا رد میشه و یه نکته مهم داره. توی دفترچه‌اش نوشته از نوای کنار جهتی که داره مهمه. و این شکلی شد. اگه نگاه کنید شفت رو جابجا میکنه. قطعات پارت بعدی. حالا این قطعی که ساختیم میخوره اینجا. یه دونه از این قرمزا، یه دونه چرخنده پشتش، چیزی که ما احتیاج داریم. حالا این قطعه هم میخوره کنار چرخنده‌ای که الان وصل کردیم. احتمالاً داریم دنده ها رو میسازیم. یه چرخنده دیگه و یه دونه گوش قرمز. اینم دقیقاً میخوره اینجا. نه برعکس. این شکلی شد. حالا یکی از این لگوهای سابق قدیمی میخوره روش. کل مجموعه رو نگه می‌داره. یه دونه پین هم باید بخوره اینجا. چه خفن شد. قطعات پارت بعدی، چرخنده توسی میخوره اینجا، چرخنده قرمز روی این پایینیه و این مجموعه هی داره کاملتر میشه. یس. این سفیده میخوره اینجا، میاد بالا و بعد این پین رو هول میدیم. حالا این سفیدی که درست کردیم میخوره اینجا و این پین قهوه‌ای که پشته رو هولش میدیم و درگیر میشه. مجموعه بیشتری داره با هم میچرخه. این چیزی که میبینید اینجا حالت کلاج یه طرفه داره. قطعات پارت بعدی. حالا این قطعه که درست کردیم دقیقا میخوره اینجا و مجموعه بازم داره کامل تر میشه. این چیزایی که میدید هرزگردن که بتونم بچرخونم چون که نمیتونم. حالا این موتور اون از اینجا وارد میشه و اینجا چف میشه. اینم میخوره اینجا.
این دو تا چرخنده یکیش میخوره اینجا، این از یکیش، این هم از اون یکیش. جامه این اصلا نمیچرخه. پارت بعدی اینه که این میخوره روش و میره اینجا. حالا این میخوره اینجا، یه حالت مفصله. آره 4 شاخشه، چه جالبه. بعد میخوره اینجا که چقدر سخته. قطعات پارت بعدی حالا مجموعه که ساختیم یکیش میخوره اینجا، اون یکی هم روبروش. قطعات پارت بعدی ایناست. صفحه بعدی حالا این چیزی که درست کردیم باید بخوره این جلو. شدن به اینجا رسیدیم. قطعات پارت بعدی اینا. اینجا این میخوره، توسیه میخوره بالاش، اینا کوب شدن. چهارشاخ گاردون بعدی پولوس هم اینا البته. این از اینجا باید بخوره اینجا. این دقیقاً اتفاقیه که برای دیفرانسیل جلو و عقب قراره بیفته. صفحه بعدی. حالا این صفحه‌ای که درست کردیم میخوره روی دیفرانسیل اون حالت درپوش داره. دو تا از این توسیا، یه دونه برای اینجا، یه دونه برای اینجا. صفحه بعدی. قطعات پارت بعدی ایناست. این مربعه هیچ وقت اینا خوب جا نخوردن. حالا این چیزی که درست کردیم دقیقاً باید بخوره کنار موتور، کنار دیفرانسیل، کنار گیربکس. صفحه بعدی دوباره همچین چیزی بود که این دفعه میخوره این طرفش. فعلا به یه همچین چیزی رسیدیم. دو تا پین توسی، یکیش میخوره اینجا، یکی هم روبروش. قطعات پارت بعدی این تنها بخشیه که من باش حال میکنم وقتی یه چیزی رو درک میکنید. حالا این قطعه‌ای که ساختیم دقیقاً این پینی که مال 4 شاخه بعد بره داخل اینجا و بعد این 4 تا رو باید فشار بدیم. دو تا از این قطعه ها میخوایم که بخوره ته کار. قطعات پارت بعدی این دوتایی که ساختیم یکیش میخوره اینجا، اون یکی هم روبروش. دو تا از این سبز رنگ ها میخوایم. صفحه بعدی اینا مخصوص نگه داشتن سیم ها یعنی کابل ها. این از اینجا، این از این سیمایی که رد کردیم همچین چیزی شدن. صفحه بعدی برای کابل دومه. اینم میخوره اینجا و سیم توش رد میشه. حالا چیزی که میبینی دقیقاً 2 ساعت طول کشید ساختنش و شارژ همه چی داره تموم میشه. توی پارت بعدی دو تا از اینا میخوام که یکیش میخوره اینجا، اما یکی هم میخوره روبروش. یه دونه از این آبیا چا، یه دونه روبروش. صفحه بعدی. قطعات پارت بعدی حالا این پارت میخوره روی این. صفحه بعدی. حالا این پارتی که درست کردیم میخوره ته گیربکسمون دقیقا اینجا. این هم میخوره اینجا. یه همچین چیزی درست کردم که میخوره بازم ته گیربکس. این از بالا میاریم پایین، روبروی اینجا قرار میگیره و اینو جا میزنیم. این هم که درست کردیم میخوره اینجا. حالا این که درست کردیم میخوره پشت اینجا. حالا روبروی کار رو باید بسازیم که میشه اینجا. اینجا رو نگاه کن. قطعات پارت بعدی
صفحه بعدی این قطعه‌ای که درست کردیم این شکلی باید بخوره اینجا. یه دونه از این پینای آبی هم میخوره اینجا. تقریبا یه همچین مجموعه‌ای داریم و به اینجا رسیده. 3 ساعت هم گذشته. سوپر شارژر باشه. حالا این پروانه‌ای که درست کردیم رو باید بزنیم به این قهوه‌ایه. حالا این قطعه میخوره ته اینجا و عقبش دیگه کلا کامل میشه. قطعات پارت بعدی و این میخوره اینجا ته کار. پارت بعدی حالا این قطعه میخوره اینجا. حالا این دوتا یکیش میخوره اینجا، یکی هم میخوره روبروش. یه دونه از اینا میخوره اینجا، یه دونه دیگه روبروش. قطعات پارت بعدی صفحه بعد صفحه بعدی. حالا این که درست کردیم باید بره اینجا. حالا یه دونه از اینا میخوره از این پایین و فیکسش میکنه. یه دونه این طرف میخوره، این سبزه هم میخوره روی این آبیه. این هم برای اینه. صفحه بعدی و این دوتا قطعه‌ای که توی جعبه اول بود، توی باکس های اول، یعنی که داره تموم میشه. اگر که اینو بزنیم اینجا و اینم بزنیم روبروش، دقیقاً قسمت اول تموم میشه و میگه که باید بسته های دوم باز کنی که همچین چیزی بسازی. چه از قسمت جلویی سیستم تعلیق انگار شروع کرده. این چیزایی که میبینید اضافه اومد توی این بخش. توی قسمت اولی تجربه‌ای که من دارم همیشه سخت‌ترین پارت ها و تکنیکی ترینش دقیقاً مثل موتور گیربکس توی بسته‌بندی اوله. هر چقدر که میریم جلوتر ساده‌تر میشه، چون خسته‌تر میشی و حوصله‌ات سر میره. حالا شما هم اگه از این لگوهای تکنیکی انجام دادید بهم بگید که کدوم پارتش براتون سخت‌تره. به نظر من گیربکسش سخت‌تره. میریم برای پارت دوم. اگه لایکش نکردید حتما همین الان لایک کن ویدیو رو. به نظر میرسه فقط همین دو تا بسته است. جالب‌ترین قطعاتی که من الان دیدم توی این بخش که این فنراشه و دو اینکه اینا هاب چرخشه که خودش مجموعه خورشیدی داره. من دارم این پشتی‌ها رو آروم میچرخونم ولی این شفت داره تندتر میچرخه. یه گیربکس کوچولو داخلشه و پولون بود. اینو من نباید مونتاژ کنم، خودش پولون بود. قطعات پارت بعدی کم زیادن. من عاشق چهارشاخ گاردونه اید. حالا این چیزی که درست کردیم باید از مرکز اینجا عبور کنه و بیاد اینجا. احتمالا این شکلی باید بیاد. حالا شد. یه دونه پین این بالا میخوره و یه دونه پین هم این پایین. اتفاقی که افتاد این هاب چرخ ثابت شد و دیگه فرمون نمیگیره، پس این مال چرخ عقبه. حالا این پارت کوچولو میخوره روی اینجا. یه پین و پازل کوچولو میخوره دقیقاً پایین این قطعه قبلی که زدیم. این قطعه قرمز میره داخل این شیفتر دندمون و یه جور جا میخوره و بازی میکنه داخلش. قبلش این چرخنده آبی رو اینجا میزنیم و این شیفتر جا میخوره. یه همچین مجموعه الان ما درست کردیم که یه دونه دیگه قطعا قرینش رو باید درست کنیم. صفحه بعدی قسمت بعدی درست کردن دیفرانسیلی که دقیقاً با همون دامتراکی یکی بود. یه دونه کشویی میره داخل، اینا عرض گردن. یه دونه از اینجا، یه دونه از اینجا و یه دونه این، یه دونه هم میخوره روش. این هوزینگش الان اوکی شد و این چرخنده‌ای که میبینید این شکلی میخوره روش و چف میشه. این دیفرانسیل دقیقاً کله دیفرانسیلش، کله گاوی بهش میگن، چی بهش میگن. یه دونه از این قرمزا میخوره داخلش که برای هرزگرداست. قبلش گفت تست کنید ببینید میچرخه. آره میچرخه. بعد میذاری روش. اوکی شد. تو سری قبلی نچرخیده بود. حالا این دیفرانسیلمون میخوره اینجا
این وقتی که جلو باشه، این شیفترمون وقتی جلو باشه این مجموعه هرز میچرخه، وقتی که بیاد عقب چف میشه و دیفرانسیل کامل باش میچرخه. پارت بعدی دقیقاً قرینه از قبل، قرینه این چیزی که ما الان درست کردیم. صفحه بعدی 50 تا قطعه بعدیمون تنها قسمت مورد علاقم. ای جان صداش همه قشنگ‌تر بود. دو پین، یکی اینجا میخوره، یه دونه دیگه پینم اینجا، یه دونه از این مشکی اینجا، یه دونه هم پایین، یه دونه از این توسی هم این داخل. قطعا این باید از توی اینجا رد بشه و بیاد روبروی اینجا با این توسیا نگه داشته میشه، یکی اینجا یکی هم اینجا. اسباب بازی ساز باشه بنیامین بی اینجاش سخته که اینو باید اینجوری بزنی بره داخل، یه دونه هم زیر باید بزنی. خسته شدم نمیتونم حرف نزنم بابا، از صبح دارم ساکت تق تق جا میزنم، جا نمیره. خب این از این چجوری بود؟ اینجوری بود. یه ذره با اون قبلیه که درست کردیم متفاوت تر بود، چون احتمالا این فقط چیزو داره، این سیستم این یکی داره، این یکی معمولیه اون نداره. این اینجوری قرار میگیریم بعد اینو میزنیم اینجا. خب اینم میخوره اینجا و از این زیر باید جا بخوره. خب اینم از این. واه چقدر خفن شد. حالا این دوتا باید با هم وصل بشن. قطعا این میره داخل اینجا دیگه. آها شد. باجی اکسل عقب باشه جان. این اکسل عقبی بود که ما تونستیم بسازیم. صفحه بعدی این از قطعات بعدی. این همون شیفتر تعویض دنده است که دامتراکی یه دونه داشت ولی این دو تا داره. یکی دیگه‌اش اینجاست، این داخل نارنجی است. همشون هم نارنجی ان. اول شما باید اینو از داخل این رد کنی. یه دونه از این قرمزا جوجه کباب اینو. شیفتر این از شیفتر چرخنده مشکیه. چنجه دارم میزنم. یه دونه دیگه این قرمزا چربی ان. اینم میخوره روش. اوکی یه همچین چیزی شد. این میخوره اینجا. دیگه نیازی به این کتاب نداری. اگه این ماشین خریدین من یه جوری توضیح دادم همش میتونیم با هم انجام بدیم. بدون که به کتاب نگاه کنیم. یه دونه از اینا میاریم. این باید بخوره اینجا. 3 تاست. ما یه دونه چربی نزدیم. اینجا یه دونه از اینا میخورد، بعد این میخورد، بعد یه دونه دیگه میخورد. من کباب پز خوبی نمیشم. خب این میخوره اینجا. یه آبی کوچولو میخوره این ته، یه دونه از اینا میخوره روش، یه قرمز میخوره روش، یه دونه از این آبی ها میخوره رو اینجا و اینم برای اینجا. صفحه بعدی، پارت بعدی سورپرایز. این میخوره روی اینجا، اینم میخوره اینجا. اوکی حالا اینو باید بیاریم تویش این دوتا شاخ اینجا باشه. اینو باید بگیریم دستمون این شکلی. این باید اینجوری جا بخوره اینجا که قطعا هم به راحتی جا میخوره. میریم پایین. حالا چه جالب شد. ببین این اهرامه وقتی که بالا باشه خب این هرز میچرخه، دیفرانسیلمون هرز میچرخه، تقریبا هرز میچرخه. وقتی پایین باشه درگیر میشه. خودش هم گفته اینا حتما چک کنید که کار میکنه یا نه. صفحه بعدی، قطعات صفحه بعدی. این میذاریم اینجا، این میخوره اینجا و این میاد اینجا. این رنگایی که هست خیلی بهتون کمک میکنه درست قطعات جابجا کنید. ببینید رنگاش الان صحیحه. چک میکنی با کتابش مطمئن میشی. یه دونه از اینا. این پینه یکم باید بیاد بیرون‌تر. خب که این بخوره اینجا. به اینجا هم رنگش الان درست شد دوباره. میبینید رنگش الان اینجا درست شد. این هم اینجا وصل میشه. من این پارتشو احتمالاً دوست داشته باشم. این میخوره اینجا. جالبه این از یه حدی جلوتر نمیره، این همینجا که میره گیر میکنه. اینو از این ور یه دونه چرخنده مشکی میخوره ته کار، چنجسی. این میخوره این ورش، یه دونه آبی اینجا. خب حالا این مجموعه که ساختیم میاد روی این چرخنده آبی جا میخوره و از اینجا این پین قرمز که جا بره همه چی حل میشه. اوکی حالا دیگه نمیدونم این چرخنده بالایی برای چیه، ولی خب فعلا داره کار میکنه. صفحه بعدی از اینا برای صفحه بعده. صفحه بعدی
صفحه سمت چپ و صفحه سمت راست میاد اینجا، اینجوری نگهش میداریم، اینو از اینجا رد میکنیم. حالا این چیزی که ساختیم باید روبروی اکسلمون، روبروی این قبلی قرار بگیره. این شکلی این از اینجا باید رد شه، این میاد جلو. یه خورده بد جا میرن اینا واقعا، بعضی موقع اذیت میکنن چون همزمان باید چند تا با هم دیگه جا بره. کج که میشه یکیشون جا نمیره، یکی میزنه بیرون از اینجا. این آبیه رو شد. خب فکر کنم این الان اینی که ما آوردیم اینجا، این برای شیفترشه. نمی‌کنم و الان که خوب کار میکنه. این زرده اینوری هم که هیچی فیکه. قبلش باید این سبزه رو جا میزدیم. این من تا حالا ندیده بودم، یعنی جدید بود هم دوتاشونو، ولی این سبزه خیلی جدید بود. حالا این قطعه که ساختیم میاد روی اینجا و بسته میشه. احتمالاً از اینجا آویزون میشه این اکسل ما، اکسل عقب، و بازی میکنه. صفحه بعدی، اجزای صفحه بعدی، یه دونه از اینا میخوره روی اینجا. خب حالا این کجا باید بخوره؟ این دقیقاً میخوره اینجا و این یکی میخوره اینجا. اجزای صفحه بعدی، میدونید که من عاشق این دوتا هستم که اینجوری میرن داخل هم و جان میشه چهارشاخ. نه همیشه من برام سوال بود این گویا چجوری، از نزدیک واقعا ندیده بودم. توی ماشین‌های آفرودی از این گویا استفاده میشه به جای چهارشاخه گاردون. مثلا پاترول این شکلیه، فکر کنم تویوتا این شکلی ان، ولی مثلا پراید و پژو این شکلی نیستن، سه شاخه است. حالا عجیب غریبه. و این آخریشه. امیدوارم که توی قسمت‌های بعدی هم داشته باشیم. من این صدا رو دوباره بفهمم. جان خب اینجاش قشنگه. میگه اینو از اینجا رد میکنی، اینم روبروش از اینجا رد میکنی. دو تا چرخنده توسی، یه دونه میخوره اینجا، یه دونه میخوره روبروش. الان نیروی جهت مسیر انتقال نیرو الان این شد. یه دونه چرخنده قرمز هم میخوره اینجا، اینم از اینجا. ولی این دو تا چرا به هم نرسیدن؟ چون که یه دونه قرمز باید بخوره اینجا. حالا شد. این چیزه، چه جالب. این برای شیفتر تعویض دهنده‌مونه. این یکی انتقال قدرت دیفرانسیله. این 90 درجه بیشتر نمیچرخه، ولی خب این 360 درجهش میچرخه. خیلی دوست داشتم این بخشو. حالا این دوتا میخورن روبروی هم که دقیقا نمیدونم چیه، ولی خب هرچی باشه یه چیزیه که اینجا باید بخوره. میریم برای صفحه بعدی. اجزای تشکیل دهندش، این چیزی که درست کردیم میخوره ته مجموعه و چرخنده‌هامون رو نگه میداره. حیف شد، خیلی خوشگل بودن دیگه، پوشیده شدن و پیدا نیستن، ولی خب مراقبت میکنه ازشون. یه دونه از اینا میخوره این روبرو و اون یکی هم میخوره اینجا. چیز خفن گنده گولاخی شد. صفحه بعدی. توی صفحه بعدی یکی بوش میخوره اینجا، این دو تا با هم وصل میشن، یه گوشه مشین میاد روش. دوباره این اتفاق میفته، منتها به جاش این سفیده میره داخل و این شکلی میخوره روبروی بوش قبلی. این قطعه میخوره روی اینجا، این سفیده میاد پایین. پین اول، پین دوم، سوم و آخری. صفحه بعدی اینجاست، اینم روبروش و این لیور هم میخوره روش. احتمالاً اینا لیور باشن چون این شکلی جابجا میشن و حالت مفصلی داره. حالا این قطعه‌ای که ما ساختیم رو بعد وصلش کنیم اینجا. احتمالاً یه دونه هم روبروش میخوره و اینا اجازه میدن که اینجوری اکسل بازی کنه. یه جوری میگم احتمالاً یکی روبروش بخوره، قطعات زیر دست هم اینجا بودن. و اینا از لینک بعدی، اینم دقیقاً میخوره روبروش و این شکلی. یه دونه از اینا میخوره اینجا، یه دونه میخوره روبروش. یه دونه پین از اینجا میخوره، یه دونه هم روبروش. و حالا قسمت مورد علاقه من، کمک فنر. اینا خودشون مونتاژ بودن. این قرار میگیره اینجا و این پین میخوره روش. روبروش هم همینطوری میاد اینجا و اینم از پینش. عشق کنید. من با این خیلی حال کردم. این میره اینجا. حالا این قطعه که ساختی میخوره روبروی اینجا و مجموعه رو کامل میکنه. پولس زرد برای نیروی محرکه که دیفرانسیل میچرخونه، قرمز هم برای قفل کن جفت کنه دیفرانسیل. این یکی از پارت‌های بدن است. یهو اینجا سر در آورد. همه گیربکس که پوشیده شد.
هیچی پیدا نیست ازش. تو این مرحله این دیگه تکمیل شده، هیچ قطعه دیگه ای نداره. بعد وصلش کنیم به شاسی که دقیقاً عقب کاره. اخطارها هم بهمون داده که گفته چجوری باید وصل کنید. اینجا درست اشتباهشو بهمون گفته. این شکلی باید وصل شه اینجا. حس می‌کنم ما یه چیزی رو نزدیم، چون اینجا الان چی با هیچ این وصل نمیشه که. با چین وصل کنیم. اصلا مشکل اینجا بود که این پینو من کامل جا زده بودم، نباید جا می‌ذارم. اینو می‌بینید یا نه، ولی این پین باید در بیاد. اینو از روبروش. و بعد باید خب این از این یکی، اینا از روبرویش، اینا حالت مفصلی دارن. میگه که یه خورده کجه، که درسته یه خورده کجه الانی. و اون پینه که در آوردیم اینجا بود. خب آها این لینک هست، این لینک رو باید در بیاریم بره بین اینا، بین اون یکی لینک. این میاد جلو میفته داخل اینجا. چقدر سخت بود. خب این از یه دونه پین، این هم از اون یکی پین. حالا چه اتفاقی افتاد؟ واو، این شکلی میتونه بازی کنه. نگاه خیلی بالا. و این چیزا هم کشویی هم حالت هزارکاری هم نیرو رو انتقال میدن در همه حالتی. هنوز اینا رو وصل نکردیم فنراشو. توی صفحه بعدی یه سری قطعات رو باید نصب کنیم. خداییش این خیلی آسان تر از اون یکی دامتراکه بود. قطعات کمتری هم داشت. 7 روز طول کشید اون مجموعه. قطعات صفحه بعدی اینجاست. این بوشا این شکلی جا میخورن به تعداد 2 تا، یکی اینجا و یکی هم روبروش. صفحه بعدی، توی صفحه بعدی یه دونه از اینا داریم، دوباره یه دونه از این لینک ها. این هم میخوره روبروش. حالا این شکلی جا میخوره اینجا. صفحه بعدی ایناست. حالا این چیزی که درست کردیم که زیرش هم لینک داره، دقیقاً این لینک میخوره به این قرمزه و فقط باید حواسمون باشه که این فنر رو رد کنه. صدای جای خوردنش رو میخوام بشنوید کامل، همتون با هم دیگه گوش بدید. جان این احتمالاً باید بیاد اینجا، اومد جلو توی اینجا قرار گرفت. حالا اینا رو باید فشار بدیم. چرا این اشتباهه؟ این باید میخورد اونجا. 2 تا پین میخوام که این شکلی بره داخل و فنر رو نگه داریم یکی و این فنر روبروی. حالا نگاه کنید سیستم تعلیق ما باید توی همه جهت کار کنه که کار میکنه و همواره اگه بتونید ببینید چیزا رو پولوساشو پیدا نیست اینجا. چرا اینجا خیلی پولوساش هم میخورده بازی میکنه. کاش بازیش بیشتر بود، خیلی بازیش کمه، همش همینقدر بازی داره. 6 تا از این پینای کوچولو این پشت میخوره. خب یه دونه این میخوره این ته، یه دونه میخوره روبروش. توی پارت بعدیمون یه آلت کفیتو رو باید بسازیم. اینو از کف کار. صفحه بعدی بسته‌بندی شماره 3 مون، ولی یه بحثی که پیش اومده این قطعات اضافی اومد ازش. بسته شماره 3 فقط 2 تاست که این از قطعات پارت 3 که دوباره همون چیزایی که داخل پارت قبلی بود داریم. فنر هم داریم. یه چیز باحال من دیدم به چشمم خورد، این سیستم فرمون دندشونه ایشه که تانه چرخنده اینو چپ و راست میکنه و فرمون میگیره ماشین. این یکی هم هست که من فراموش کردم باز کنم. یه موتور دیگه اضافه شد، قطعا این مال فرمونه. خواستارین بخشش هم یه دونه جوجوئه که توی چیزش هم بود، تو عکسش هم بود. جوجو اینجا میخوره، این میخوره اینجا و نصب میشه اینجا. خب قسمت مورد علاقه من دیفرانسیل. 5 تا از این کرما میخوایم. یه دونه میاد اینجوری داخل اینوری، یه دونه از اینجا، یه دونه اینجا و یه دونه میاد روش و اینم از این. خب قفل شده و نمیچرخه، یه مشکلی داره، باید بازش کنم ببینم چشه. اینجا که اوکیه. این دقیقاً توی اون یکی چیز هم همین بود، مشترک بود، هم شاسیش یکی بود همین اجزاش. صفحه بعدی قطعات صفحه بعد ایناست. یه چرخنده پینیون به این میگن، کوچولو پینیون میخوره اینجا وصل میشه و مجموعه کار میکنه. قطعات صفحه بعدی این پینای بزرگ از اینجا رد میشن،
یه دونه دیگه هم درست میشه. حالا از این زیر رد میشن، یکی اینجا و یکی هم روبروش. حالا میریم صفحه بعدی. حالا این دوتا میخوره سر هولوسا، یه دونه اینجا و یه دونه هم اینجا. این نشونه درست کار کردن دیفرانسیل اینه که برعکس هم میچرخن هولوسا، ولی وقتی اینو میچرخونی دوتاشون یه جهت میچرخن. توی ماشین هم همینه، واقعیش هم همینه. اینو که میچرخونی یه جهتن، اینو که میچرخونی برعکسن، چون کار دیفرانسیل همینه. ما اول بعد اینو رد میکردیم، اینم میومد روبروش و بعد این قرمز میخورد. قسمت مورد علاقم جان یه دونه دیگه و این آخریشه دیگه، ما از این صدا نخواهیم داشت. تمام. روی اینجا بازویی کشنده باشه، اینم میخوره روی این یکی. اینا سیبکن، حکم سیبکو داره. اینو از توی این ور رد کنیم و اینو بزنیم. این طرف هم همینجور، اول اینو رد میکنیم بعد هم این میخوره. این برای فرمون گرفتنه. این قطعات صفحه بعدی. حالا این ال شکل یکیش میخوره اینجا، یکی هم میخوره روبروش. صفحه بعدی این هم قطعاتش. این مشکی ها میخورن اینجا. این هم از اکسل جلو که البته هنوز مونده. قطعات صفحه بعدی. اینو اشتباه زدیم، این باید بخوره اینجا. فنرهای جلو این ازش رد میشه، این هم برای اون یکیش میخوره اینجا و اون یکی هم روبروش. صفحه بعدی و این هم قطعاتش. شاید باورتون نشه ساعت 5 عصر من ساعت 9 شروع کردم. باورتون میشه یا نه، ولی این شکلی زمان میگذاره با لگو. قشنگ سرگرمت میکنه. این چیزی که الان ساختمون یه نمونه دیگه باید ازش بسازیم. دو تا دونه شد. حالا این میخوره اینجا، یه دونه دیگه هم اینجا میخوره. احتمالاً داریم میریم برای جعبه فرمون. دو تا از اینا میخوایم که بخوره اینجا و این سفیدی که بخوره جلوش. یه دونه از اینا میخوره اینجا، یه دونه هم دیگه هم میخوره روبروش. قطعات صفحه بعدی. لگو سرگرمت نمیکنه، پیرت میکنه. برام سوال ببینم زوزنقه فرمان و محاسبات فرمانش هم رعایت شده یا نه. اگه رعایت شده باشه که قطعا شد، بعید نیست شده باشه، خیلی دیگه خفنه. این میخوره اینجا، انگاری که رعایت نشده. این شکلیه بچه‌ها، یه چرخنده روش هست، قطعا میاد و میچرخوندش. صفحه بعدی. پارت بعدی. حالا این قطعه این شکلی میخوره اینجا، جا بخور. قطعات صفحه بعدی. هی خدا، صفحه 151 خب اینقدرشو رفتیم، اینقدر دیگهش مونده. صفحه سمت راست هنوز مونده، سمت چپی رو پر کردیم. حالا این قطعه که درست کردیم دقیقا میخوره اینجا. که دونه چرخنده روی شفت ورودیمون. قطعات بخش بعدی. صفحه بعدی. این از این پشت جا میخوره، این چرخنده میاد روش. و اینم بسته میشه و اوکی شد. حالا این مجدد باید بخوره اینجا. این مشکل داره، این باید در بیاریم. ما این پینه رو باید اینوری میزدیم، من اشتباه زده بودم. حالا این میخوره اینجا. این شکلی شد. قطعات بعدی این چند تا. این میخوره این زیر دقیقا. اوکی. صفحه بعدی. قطعات بعدی. این میخوره اینجا. یه دونه مثلثی دیگه هم میخوره اینجا. قطعات بعدیمون. خب اینم میخوره اینجا. حالا این میخوره اینجا. خب و این مجموعه پشتش کامل و محکم میشه. برگه بعدی. به احتمال زیاد این میخوره اینجا و این فشارش باید بدیم. احتمالا همین درست. تو از این مشکل این بالا میخوره. قطعات بخش بعدی. این قطعی هم که درست کردیم میخوره اینجا و بسته میشه.
حالا اینی که درست کردیم میخوره روی اینجا و چف میشه. صفحه بعدی یه دونه پین باید از اینجا بخوره داخل، رفت اینجا، اینم میخوره پشتش برای اینکه پینه در نیاد. یه دونه موتور میخوایم، همون موتور فرمونشه احتمالاً. این میخوره داخل اینجا و این میفته روش. صفحه بعدی یه دونه چرخنده میخوره روش و این موتوری که داریم این شکلی باید بره اینجا. اوکی. صفحه بعدی، پارت بعدی دقایق ملکوتی پایانیه. آخر ویدیو میخوام کامنت بخونم، تا آخر ویدیو حتما ببینید. این قطعه میخوره اینجا. یه دونه لینک داریم، چه جالب، دقیقا مثل ماشینا این خیلی چیزه مشهوده توی ماشینا، خیلی داریم از اینا. میخوره روی اینجا، شد حالت سیبک و لینک. این میخوره اینجا، سفیده رو اشتباه گذاشتیم، این بعد این شکلی جا میخورد. اینو ما اینجوری گذاشته بود، دستات بعد اینجوری میگفت. چیز خاصی نیست ولی خب درست شد. کلا باید درش بیاریم وری بزنیم. خب این عیبش برطرف شد. حالا دیگه این پین جا میخوره. پین جا خورد. صفحه بعدی بعضی چیزاشو نمیگه، خودت باید حدس بزنی. اصلا جا مونده بود، اصلا ننوشته توی چیز که کجا میخوره. من همین چشمی دیدمش. این یکی رو هم نگفته بود. نگاه کن، خسته شده، حال نداشته این دوتا رو بگه. اینم میخوره روی اینجا، بعد این میخوره. حالا شد. من سعی خودم رو دارم میکنم که فوکوس کنم و تار نیفته، ولی خب تار میشه بعضی موقع. حالا این از اینجا رد میشه، یه دونه قرمز هم اینجا میخوره. خب این اوکی شد. صفحه بعد میخوره رو به روش، این یکی هم دوباره میخوره روش. صفحه بعدی این از اینجا رد میشه. قبلش باید این قرمز رو بذاریم. این چهارتا هم قشنگ نگفته کجا باید بذاریم، سگ تو روش، ولی من خودم دارم میبینم. یکیش باید بخوره اینجا، یکی این بالا. صفحه بعدی خب این از پایینش رو کامل شد مجموعه. پارت بعدی اینه که دقیقا 2 بار تکرار میشه. این میخوره اینجا، روبروی هم میخوره. یه دونه پین قرمز میخوره دقیقا جلوی کار، احتمالا میره وصل میشه موتوری. نه این نیرو رو انتقال میده. مجموعه کامل دیگه، هیچ چیز دیگه ای نداره. رسیدیم به یه بخش سخت که باید وصل بشه. این اینجا، این یه دونه و اینم روبرویش، مفصلش اوکی شد. اینجا آویزونه دیگه. حالا این صفحه بعد چی گفته؟ حالا این زیر شفت رو باید جا بزنیم. خب اینجا خورد. حالا میچرخونیمش اینجا، این باید به این دست شه. خب الان اوکی شد. این شکلی این داره بازی میکنه. فقط مونده فنرها که احتمالا باید اینجا بخوره دیگه. صفحه بعدی این میخوره زیر اینجا و این پین بسته میشه. یه فنر این هم میاد میخوره زیر اینجا. این هم از این یکی. الان فنر جلو هم اوکی شد. این شکلی الان دیگه داره کار میکنه. فقط مونده این لینکه. خب این لینک باید بخوره به اینجا و این شکلی کار میکنه. صفحه بعدی این چیه؟ دوتا از این هست. این میخوره اینجا، این هم روبروش. حالا یه همچین چیزی باید بخوره اینجا. قطعا یه دونه هم روبروش باید بخوره. جالبه توی لگو یه زمانی تو اینا رو میزنی که اصلا نمیدونی برای چی هم. بعدش اتوماتیک اینا برای یه پارت دیگه هم که ممکنه مثلا چندین صفحه بعد بهش برسی. این میخوره اینجا، یه دونه هم میخوره روی این قرمزه. صفحه بعد کابل برقش رو باید رد کنیم. خب این از کابل برقش. بچه توی پارت بعدی باید سپر جلو رو بسازیم. صفحه بعدی قطعات پارت بعدی
توی این قسمت دو تا برچسب باید بزنیم، 34 و شماره 33. این شماره 33. این سپر جلومون شد. چراغای جلو. و این چراغ بعدی که قرینه است و میخوره اینجا. این از سپر جلوی ما. برچسب شماره 11. حالا این چیزی که درست کردیم میخوره روی اینجا. سپر داره کامل تر میشه و میرسیم به اردک معروف. چرا یه اردک باید روش باشه؟ و اینم کار ما تمام شد. حالا توی قسمت جلویی باید این سپر رو وصل کنیم که میاد این زیر باید وصل بشه. باید تمام. بچه از اونجایی که میکروفون بنیامین این قسمت رو رکورد نکرده، این شد از شاسی و تقریبا موتور کار تا اینجا. یادتون نره که حتما ویدیو رو لایک کنید و در آخر ویدیو هم میخوایم بریم با هم کامنت بخونیم. کامنت هایی که میخوایم بخونیم کامنت پارت 2 همین دام تراک است که خیلی هم کامنت زیاد خورد. من گذاشتم روی تاپ و از اول میخونیم. نوشته سلامتی اونایی که منتظر این پارت بودن. قبول دارم این یه خورده طول کشید تا پارت دومش بیاد. نوشته برای یک مهندس علاقه‌مند به خودرو این لگو میتونه جذاب‌ترین اسباب بازی زندگیش تا به امروز باشه. حس خوبی داشت که با لذت انجامش دادی بنیامین جان. دهنم سرویس شد سر این لگو. یعنی این یکیو که من خریدم فهمیدم که ما سخت‌ترین لگو رو انتخاب کرده بودیم برای این کار. بعد نوشته امیدوارم همیشه تو مراحل زندگیت موفق باشین. انجام این کار واقعا حوصله بالایی میخواد که شما واقعا توانایی خاصی دارید. دمتون گرم. مرسی. همه تشویق کردن. یعنی قشنگ اگه 100 تا کامنت بخوره همتون تشویق کردین. من خیلی دوست دارم. بخاطر همین لایک میکنم. و اینکه من آروم میرم که کامنت خودتون رو ببینید. سعی میکنم حالا چند تا یکی بخونم و این کنار میاد قطعا. واقعا چیز خفنیه، مخصوصا اینکه موتورش واقعیه و کاملا جزئیاتش ساخته شده و تخیلی نیست. بچه‌ها این موتورش واقعیه. برای کسایی که ندیدن و تازه اومدن توی این شکست، یه جای شکست، یه دونه از این چیزاش در اومد. این موتورش اینا واقعیه و اگه نگاه کنی پیدا باشه زوم کنه ادیتور، این شکلی جابجا میشه موتورش. باله. این یکیو نمیدونم موتورش این شکلی هست یا نه، نگاهم روش نکردم، ولی میدونم کاپوتش باز میشه. توی عکساش بود. بعد نمیشه واقعا عالی بود. من کیفیت هماهنگی تک تک قطعات لذت بردم. خدایی دم سازنده گرم، مخصوصا اون قسمت آب و کار کردنش. خیلی کیفیتشون بالا این لگوها. بعد اون چیزه، من این لگو امروزی که درست کردیم این اردکه رو نگاه کردم خیلی ریز بود، ولی اومده بودن قشنگ. اون نوکش رنگ نبود که نارنجی بود، خودش زرد بود. اون کوچیکی نوکش نارنجی بود، اون نوک پلاستیک رنگ ثابت بود. نه چه جوری اومدن تزریق پلاستیکی رو انجام دادن که انقدر تمیز در اومد. واقعا نمیدونم چه جوری اینا رو میسازن. همه تشویق کردم ببینم جنجالی چی داریم. راستش حوصله‌ام سر رفت، ولی آخرین ویدیویی که ماشین روشن شده همه چیزش کار کرد، انگار یه سوالی کردم که هیچ وقت فراموش شدنی نیست. منی که با این همه سختی زندگی تو لبخند شادی به ما میاری. دمتون گرم. مرسی. ما تلاش میکنیم که همین اتفاق بیفته. شایدم منتظر این پارت بودیم. عاشقان بنیامین عاشقان آردی رو کلا عوض کرد. 17 تا هم لایک خورده. قبول داشتن 17 نفر. چقدر خوب بود این که بنیامین متفاوت ترین ویدیوهای چنل درباره خودرو خیلی خوب بود. دمت گرم که زمان گذاشتی و ساختیش. چاکریم. بذار خورده برام پایین ببین پایین چه خبره. معمولا اینایی که تاپن قشنگ پیدا نه، اینا که پایینن حقشون خورده میشه. اینجا رو من هنوز لایک نکردم. اینا براتون معلوم نیست. یک ماه پیش این کامنت ها خورده. من فکر کنم این 2 ماه پیش این چیزا رو گذاشتم پست رو. این یه عالمه عالی بود و دمت گرم و قلب و اینا. مقدار توجه به جزئیاتشون توی طراحی و ساخت واقعا جالبه. من یه چیز دیگه برام سواله. اینا که اومدن، اون کسی که اومد ببین، اینا یه سری قطعات هست که تو به وسیله اینها تویی که مهندسی میتونی یه ماشین، یه وسیله رو بسازی. اونی که اومده توی طراحی اون کاتالوگ دفترچه رو درست کرده و این پارتا رو گفته اینجوری باید به هم وصل کنی، اون خیلی دیگه مثلا وقت گذاشته که البته یه نفر نبوده، یه تیم بزرگ بودن که اومده گفته اینو باید اول اینجوری کنی بعد اون جا بزنی و قطعا خودش اومده توی نرم افزار اینو قبلا طراحی کرده، فهمیده چه جوری باید اینو جا بخورن، بعد کاتالوگ رو درست کردن. خیلی عالی واقعا. از این ویدیوهای با کیفیت لذت بردم. امیدوارم موفق و خسته نباشی و فلان. خدا قوت بنیامین جان. توی چند تا جان تو و چند تا یوتیوبر دیگه تنها دلایلی هست این یوتیوب ارزشمند شده برام. چاکریم. دمتون گرم. مخلصین. الانی هم که دارم میخونم این ویدیو 6 و 57 دقیقه است و ما دقیقاً فکر کنم 40 دقیقه دیگه، کمتر از 40 دقیقه دیگه یه دونه ویدیو دارم. هنوزم نگاش نکردم. ساعت 9 که بلند شدیم ویدیو گرفتیم، الان ساعت
7 شبه. چقدر آرامش بخش این ویدیو. جالب بود این ویدیو، من برام خیلی سوال بود. خب من فکر کردم مخاطباش کسایی هستن که سنشون پایینه، ولی کسایی که سنشون بالا بودن این ویدیو رو دیدن. بخاطر اینقدر ویوش بالا بود اومدیم پارتای دیگه اش هم بگیریم. میگه به خاطر ما انگشتت به فنا رفت داداش، دمت گرم. انگشت شستم به فنا رفته بود سر این ویدیو. الانم ناخونم داغونه، ولی خب میگیریم. اینجوری نیست. من شل نمیکنم سر ویدیو گرفتن. مگه ویدیو نداشته باشم نصف شب بیدار میشم ویدیو میگیرم. میگه صدای تیک تیک وصل کردن اجزا چقدر دلنوازه. از آردی تا لگو باهات بودیم، از این به بعد هم پشت تیم. شما از آردی تا لگو با من بودی. خب خیلیا از باله ها با من بودن. من باله تولید میکردم توی اینستاگرام، موقع یوتیوب هم نداشتم. خیلیا از اونجا اومدن دیگه. ببین اونا دیگه سنشون خیلی زیاده. دمت گرم. چقدر صبر و حوصله لازم داشت. واقعا ممنون که به مخاطبین توجه میکنید. باعث افتخار ما مخاطبین تیم. آره دمتون گرم. آره واقعا باعث افتخارم که شما مخاطبینم هستین. چند تا دیگه لایک کنم. از خم شدن انگشتات مشخص چقدر زحمت کشیدی عزیزی. کار خاصی نکردیم، کار سختی نبود. دمتون گرم. بچه‌ها عشق کردن و اصلا کامنت ها رو میخونم معلومه که خیلی حال کردن. قشنگ قولنج روحشون شکسته با این ویدیو. امیدوارم سر همین ویدیو هم همینجوری بود. حالا ما دوربینمون رو عوض کردیم دیگه، با دوربین گرفتم. کیفیت خورده بالاتر رفته، ولی خب خورده فوکوسش مشکل داشت در این ویدیویی که گرفتم. سعی می‌کنم توی ویدیوهای بعدی اوکی باشه. واقعا کلیپ خیلی فوق العاده بود. مرسی. دمت گرم. عجب چیزی ساختی. من جای تو بودم داغونش می‌کردم. قسمت موتورش خیلی خوب، مخصوصا آخرش که پیستونا بالا پایین می‌شدن. جدای کار خوب دم ادیتور گرم، ساخت این مدل کلیپ سخته. من فکر کنم فیلم خامی که بهش داده بودم 3 ساعت بود. چیزی که اتوش در اومد فکر کنم چند دقیقه شد ویدیو، نمیدونم چند دقیقه شد، ولی قشنگ من 2-3 ساعت ویدیو خام بهش میدم، این میشه 15-16 دقیقه ویدیو. دیگه ادیتورم زحمت میکشه دیگه. یاسین عشق کن، یاسین عشق کن. لیلی به لالای یاسین داش. ان شاءالله مشکل زندگیت برطرف شه. والا من مشکلی تو زندگیم ندارم و همیشه خوشحال باشی. نمیدونم شاید اون موقع مشکل داشتم. خیلی عالی بود. ممنون که پارت 2 رو گذاشتی. من خیلی منتظر بودم. پارت 2 خیلی طول کشید. خفن ترین. بریم یه خورده اینجوری برام پایین میام. خیلی خوشحالم پارتشو ساختی. مرسی. خسته نباشی. واقعا لذت بردیم. موفق باشی. چاکریم. مرسی. بهترین مهندس ایران باشه. علامت سوالی. او نیم ساعت بوده. میگه بنیامین عزیز خیلی خسته نباشی. واقعا خیلی خوب محتوا میسازی. فقط یه کاش این مقدار زمانش کم باشه. واقعا نیم ساعت زمانش دست ما نیست. ببین من 2-3 ساعت رکورد میکنم. قشنگ این رمی که تو دوربینه 3 ساعت و 50 دقیقه جا داره، 350 دقیقه‌اش الان پر شده. خب این 3 ساعت ما قشنگ ویدیو گرفتیم. بعضی موقع از این 3 ساعت نیم ساعت در میاد، بعضی موقع 10 دقیقه در میاد. میدونید دست ما نیست. ما باید پر کنیم ببینیم چی توش در میاد. ولی خب دوست داریم تایم بالا باشه. اکثریت دوست دارن تایم ویدیو بالا باشه. آفرین تمام تلاش رو گذاشتی تا درست کنی. خدا قوت. امیدوارم پرقدرت بنوازه. چاکر. کامنت ها همه مثبت بود. تا اینجای ویدیو اومدید یه دونه استیکر ماشین زرد یا قرمز برای من کامنت بذار که بدونم کیا تا آخرش اومدن. برای من ارزش ویژه‌ای داره این قضیه و حتما زنگوله کانالم فعال کنین. هر شب سعی می‌کنم ساعت 7:30 توی زمستونا براتون ویدیو بذارم. حالا یا شورت ویدیو یا ویدیو بلند. خیلی چاکریم. خدافظ.